سلام به همگی. آیا می‌خواهید حافظه‌تان را بهبود بخشید؟ در این ویدیو به بررسی راه‌های علمی برای تقویت حافظه خواهیم پرداخت. 1. تمرین حافظه‌ای. این تمرینات شامل بازی‌های حافظه مثل حافظه، شطرنج، پازل و بازی‌های رمزگشایی می‌شوند. این بازی‌ها باعث تقویت حافظه کوتاه‌مدت و بلندمدت می‌شوند. 2. تمرین‌های ذهنی، استفاده از تکنیک‌هایی مانند تصویرسازی ذهنی، مرتبط ساختن اطلاعات و استفاده از نکات مرتبط، مثلا رابطه بین اطلاعات جدید و اطلاعات قبلی، می‌تواند حافظه را بهبود بخشد. 3. تغذیه سالم، مصرف مواد غذایی سالم که حاوی ویتامین‌ها و مواد مغذی مفید برای مغز میباشند، میتواند به بهبود حافظه کمک کند. مثلا مصرف ماهی روغنی که حاوی اسیده چرب -3 است، به حافظه کمک میکند. 4. تمرین‌های بدنی، ورزش‌های متنوع و منظم مثل پیاده‌روی، دویدن یا ورزش‌های هوازی میتواند جریان خون به مغز را افزایش داده و حافظه را تقویت کند. 5. خواب کافی. خواب کافی برای حافظه بسیار مهم است. در طول خواب عمیق، مغز اطلاعات را پردازش می‌کند و حافظه را تقویت می‌کند. 6. مطالعه فعال، خواندن کتب، مقالات یا حل مسائل مرتبط با علایق شما می‌تواند بهبود حافظه را به همراه داشته باشد. همچنین توجه به جزئیات و تلاش برای درک موضوعات به حفظ اطلاعات کمک می‌کند. 7. مدیریت استرس. استرس می‌تواند به خطر حافظه و تمرکز بیاورد. تمرین روش‌های کاهش استرس مانند تمرینات تنفسی، مدیتیشن، یوگا و غیره می‌تواند به بهبود حافظه کمک کند. 8. استفاده از تکنولوژی. استفاده از برنامه‌ها و ابزارهای نرم‌افزاری طراحی شده برای تمرین حافظه می‌تواند مفید باشد. این برنامه‌ها اغلب شامل بازی‌ها، تمرینات و وظایف متنوعی برای بهبود حافظه هستند. این روش‌ها می‌توانند به تنهایی یا به صورت ترکیبی برای تقویت حافظه مؤثر باشند. اما مهمترین نکته این است که تمرین منظم و پیوسته از این روش‌ها می‌تواند بهبود حافظه را بیشتر کند.